مدرسه که بودم گفتم من انداختن اینجا توی مدرسه متوسط اول راهنمایی، ظاهرا کار اداری دارن به من میدن که انجام بدم. الان من تخصصی که دارم حتی تو پژوهش سرا هم ازم استفاده نمیکنن. در هر حال زنگ تفریح اومدم بیرون، معمولا میام بیرون بچه ها میان به من نزدیک میشن، با هم تعاملاتی داریم، گفت و شنود داریم با هم راجع به مسائل متفاوت که مطرح میشه. بعد یکی از دانش آموزا پرسید که آیا حسینی میشه یه سوال از شما بپرسم، نظر شما رو بدونم؟ گفتم بله حتما بفرمایید. گفت که این نماینده کلاسمون یه آدم شارلاتانی هست و خیلی به من توهین هم میکنه. گفتم مثلا چیکار میکنه؟ گفت مثلا حالا چهره من به زیبایی چهره خودش نیست، میگه من زشتم و فلان و از این حرفا. من گفتم که بعید میبینم اینطوری باشه، به خاطر اینکه حالا من نماینده کلاس شما رو که نمیشناسم ولی مدیر مدرسه‌تون رو میشناسم. به نظر میاد که ایشون هم یه فرد مسلمان و مؤمن و پاک دست و پاک تینت و پاک سرشت و پاک ذات هست و بنابراین کسایی که ایشون انتخاب میکنه به عنوان رهبر مدرسه، به عنوان مبصر یا نماینده کلاس شما یا هرچی اسمشو میخوای بذاری، اونا هم حتما از جنس خودش هستن، سعیش حداقل بر این هست مدیر مدرسه. در هر حال به دانش آموز گفتم که چهره خیلی مهم نیست که چطوری باشه، خیلی ناراحت نباش، مهم در واقع اندیشه و باورها و اعتقادات شما هست و کلام شما و منطق شما که باید زشت نباشه، باید زیبا باشه. اینطوری که تو میگی به ای دانش آموزم گفتم، او با این توهینی که به تو کرده، با این در واقع کلماتی که داره به کار میبره، نشون میده که تفکرش، فکرش، باورهاش، در واقع مایندستی که بهش غالب هست، یعنی اون اعتقاداتی که در ذهنش هست، زشت هست و همین برای او کافیه. تو چیزی نگو، همین در واقع باعث میشه که در دراز مدت تنبیه بشه. تو کار خودتو بکن، درستو بخون، به خدا توکل کن. اینطوری صحبت میکردیم یه دفعه دانش آموز گفت اینا شای حسینی نماینده کلاسمو ایه. من گفتم بیا پسرم. اومد گفتم که راست میگه، اینطوری باش صحبت کردی، توهین کردی؟ تایید کرد، پذیرفت. بعد بهش گفتم ببین تو نباید ایشون رو زیر سوال ببری که بالفرض چرا چهرهش به زیبایی چهره تو نیست. خدایی رو خلق کرده، همون خدایی که تو رو خلق کرده، حتما یه حکمتی درش بوده. حالا ما شاید فعلا نمیدونیم، شاید در آینده مشخص بشه حکمتش چی بوده. ضمن این که به این نماینده کلاس گفتم که خیلی مراقب صحبت کردنت باش، چون شما تو جمعی جایی برای مردم سخنرانی میکنی، در آینده مسئولی میشی، فرمانده میشی، رئیس جمهوری میشی، سرداری میشی، معلمی میشی. صحبت که میکنی اون در واقع هزار، در واقع وقتی که ادبیات شما رو میبینن، در واقع منطق شما رو میبینن، اوتومات تو ذهنشون تداعی میشه که شما در چه فرهنگی بزرگ شدی، در چه خانواده‌ای بزرگ شدی، در چه شرایطی بزرگ شدی. بنابراین خیلی باید مراقب در واقع صحبتامون باشیم. خوشبختانه این دانش آموز درک کرد من چی میگم، خیلی بهش برخورد، عصبانی شد، یه لگد زد گوشی موبایل من پرید و افتاد، گلاس شکست. اپل آیفون اگه هر موبایل دیگه بود چند تکه میشد که رفتم کلاس رو عوض کردم. ولی خوب بود، بالاخره من میگم من معلمم، اگه ما این مطالب رو به اینا به صورت مستقیم و غیر مستقیم آموزش ندیم، من میدونستم که ناراحت میشه، ولی گفتم بهش یادآوری کنم که از این به بعد بیشتر حواسش رو جمع کنه.